سال داره تموم میشه. دارم فکر میکنم به روزایی که رفت، به لحظه هایی که خندیدم، اشک ریختم و تموم ثانیه هایی که کنار عزیزانم گذشت. با سرعت مرور میکنم اتفاقای خوب و بدی که برام افتادن، آدمای جدیدی که وارد زندگیم شدن و آدمایی که از زندگیم رفتن. دیگه قراره یه جمله یادش به خیر قبل خاطرات خوب امسالم بیاد. قراره امسالم بشه پارسال و من مبهوت روزگار و با چشمای امیدوار تو قطار بی توقف زمان وایستادم. منی که همه این روزا رو زندگی کردم. خوباشون برام امید بود و بدشون برام درس. بین همین روزا بود که یاد گرفتم عاشق‌تر و مهربون‌تر و جسورتر باشم. یاد گرفتم محتاط‌تر گام بردارم و حواسم به دیوار شعور و اعتمادم باشه. یاد گرفتم که بهبود جهان رو از خودم شروع کنم، که جهان چیزی به غیر از انبوهی از من و ما نیست.